خودروهای امروزی چه بنزینی و چه دیزل یک قطعه بسیار مهم دارند به اسم انژکتور. انژکتورها وظیفه دارند که سوخت رو به طور دقیق و در بهترین حالت ممکن وارد محفظه احتراق موتور ماشین شما کنند. اگر سوخت به درستی وارد موتور نشه، خودروی شما بد کار میکنه و مصرف سوخت اون شدیداً بالا میره. از انژکتورها هم در موتورهای بنزینی معمولی استفاده میشه و هم در موتورهای دیزل، با این تفاوت که در خودروهای دیزل انژکتور سوخت رو به طور مستقیم وارد محفظه احتراق میکنه و فشار سوخت در موتورهای دیزل گاهن تا 2500 بار میرسه، در صورتی که فشار سوخت در موتورهای بنزینی از 3 تا 5 بار هست. انژکتورهای بنزینی و دیزل در طرح‌ها و ابعاد مختلف برای ماشین‌های گوناگون تولید میشن، ولی عملکرد همه اونها به یک صورت هست. داخل انژکتور یک قطعه الکترومکانیکی وجود داره که به فرمان ECU باز و بسته میشه و یک حجم مشخص از سوخت رو وارد موتور ماشینتون میکنه. حالا یک سوال مهم، اصولاً علت خراب شدن انژکتور ماشینمون چیه؟ علت اول وجود مشکلات برقی و یا سوختن سیم پیچ داخل انژکتور هاست. بعضا به خاطر نوسانات ولتاژ و یا وجود اتصال کوتاه توی دست سیم موتور ماشین شما این قطعات دچار سوختگی میشن و انژکتور ماشینتون از کار میفته. دومین علت خراب شدن انژکتورها که خیلی هم شایع تر هست، وجود آلودگی توی بنزین‌های بی‌کیفیتی است که ما استفاده می‌کنیم. وجود رطوبت، زنگ زدگی و جرم داخل این بنزین‌ها باعث میشه که این آلودگی‌ها از صافی بنزین گاهن عبور کنن و وارد انژکتور بشن و مسیرهای بسیار ریزی که داخل انژکتور وجود داره رو مسدود کنن. در نتیجه انژکتور ماشینمون کیپ میشه و از کار میفته. حالا شاید بپرسید ما از کجا بدونیم که انژکتورهای ماشینمون خراب شدن و یا کثیف شدن؟ از کجا مطمئن بشیم انژکتورهای ماشینمون دچار ایراد شدن؟ اولین علامت خرابی انژکتور ریپ زدن ماشین توی دور موتورهای پایین هست. اگر موقع رانندگی با ماشینتون توی دنده‌های 1 و 2 میبینید که خودرو ریپ میزنه، احتمالاً انژکتورهای ماشینتون کثیف شده و یا یکی از اونها از کار افتاده و باید انژکتورها رو بررسی کنید. دومین علامت خراب شدن انژکتور کاهش شدید قدرت و توان ماشین هست. اگر موقع رانندگی با خودرو میبینید توی سربالای ماشین زور نداره بالا بره و یا از رمپ پارکینگ به زحمت بالا میاد، احتمال داره که انژکتورهای ماشینتون دچار ایراد شدن و باید اینها رو بررسی کنید. سومین علامت روشن شدن و یا چشمک زدن چراغچک توی دور موتورهای خاص هست. اگر با ماشینت داری رانندگی میکنید، با رسیدن سرعت به محدوده 100 تا 120 تا میبینید که چراغچک روشن میشه و وقتی سرعت رو کم میکنید چراغچک خاموش میشه، احتمالاً یکی از سوزن انژکتورهای ماشینتون دچار ایراد شده. علامت مهم بعدی خروج دود سیاه از اگزوز ماشینتون هست. اگر انژکتورهای ماشینتون دچار ایراد بشن و یا کثیف بشن، باعث میشن که حجم زیادی بنزین وارد موتور بشه، در نتیجه موتور ماشینتون دود سیاه بکنه. علامت بعدی خرابی این قطعات بد روشن شدن ماشین است، خصوصا توی موتورهای دیزل. اگر ماشین شما بد روشن میشه و باید چند بار استارت بزنید تا خودروتون روشن بشه، احتمالاً انژکتورهای ماشینتون یا کثیف شدن و یا دچار ایراد شدن و باید بررسی بشن. نکته‌ای رو که باید در مورد انژکتورها بدونید اینه که گاهن انژکتورها خراب میشن و بنزین رو به صورت یکسره وارد موتور میکنن و همین بنزین به صورت خام از اگزوز ماشین خارج میشه. باید بدونید که یکسره شدن انژکتورها باعث خراب شدن و کیپ شدن کاتالیزور ماشینتون میشه و از اونجا که کاتالیزور هم واقعا قیمت بالایی داره، اگر این علائمی رو که خدمتتون گفتیم توی ماشینتون دیدید، حتما انژکتورها رو بررسی کنید قبل از اینکه کاتالیزور ماشینتون هم خراب کنه. حالا ممکنه بپرسید که شستشوی انژکتور چطور؟ آیا لازمه بعد از مدتی انژکتورهای ماشینمون رو بشوریم؟ بهترین روش شستشوی انژکتورها کدوم روشه؟ پاسخ این سوالات رو توی ویدئوی بعدی خدمتتون عرض می‌کنیم. پس سابسکرایب رو بزن که ویدئوی بعدی رو به موقع ببینید. اگر موقع کولر گرفتن آمپر آب ماشینتون بالا میاد و موتور ماشینتون داغ میکنه، این ویدئو رو ببینید. خیلی مخلصیم.